سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم یه آموزش دیگر رو با هم دیگه داشته باشیم. بچه نگاه کنید، این زنبور رو من هم ساده کلا یه پانچ دوزی ساده انجام دادم، هیچ کاری نداره. طرحو میکشید و پانچ رو میزنید به همین راحتی. واسه اینکه وقت گرفته نشه من این کار رو انجام دادم. بالاشم به همین صورت پانچ دوزی ساده طرحو میکشیم و کار پانچ رو انجام میدیم. اینم بارش. من چسبشونم زدم، آماده است برای مونتاژ کردن. میخوایم امروز مونتاژش رو یاد بگیریم. اگر خواستیم یه دونه کیفی کوله پشتی درست بکنیم بتونیم با هم دیگه انجام بدیم. اول از همه به سیم احتیاج داریم برای شاخکش. بچه من از این سیم استفاده میکنم برای شاخکش به این صورت. به یه چنگال احتیاج داریم. من میخوام شاخکش یه ذره زرزری بشه، پس از این نخ مشکی سیمدار استفاده میکنم. بچه نگاه کنید، اول از همه یه دونه نخ رو میذاریم بین چنگال و اینو دور چنگال میچرخونیم. میخوایم یه دونه پمپم درست کنیم. همینقدر کافیه. گره میزنیم. بیش و نخواه بچیم. یه دونه همچین شاخکی میخوایم. آروم در میاریم و از بغلا قیچی به این صورت. حالا این سیممون رو دور این کارمون میچرخونیم سفت، خیلی سفت میچرخونیم بیش. بچه بعدش قشنگ دور تا دور این کار رو میبریم. یه توپک خیلی کوچیک و ریز واسمون بده. اضافه نخواهم من دور کار پیچیدم. بعد از نخ مشکی برمیداریم و دور کارمون رو میچرخونیم. اینجا سفت میگیریم، اینجا سفت میگیریم و کامل میچرخونیم. به این صورت یه تیکش رو قیچی میکنیم و اینم دور تا دور این سیمه میچرخونیم و در انتها چسب میزنیم. اضافهش رو قیچی میکنیم. با انبر
به این صورت. و این نخ اضافه رو میذاریم بمونه، به خاطر اینکه وقتی توی کیف میخوایم بچسبونیم یه دفعه داخل کیف این سوزن در این سیم در نیاد به حالت سوزن بشه و دستا اذیت بکنه، چون این کیف یه بچه است. به این شکل. اینم شاخک‌های زنبور. کیفی که میخوایم روش مونتاژ کنیم این هست بچه ها. حالا اول از همه دور تا دور زنبورمون رو میبریم و بالش هم میبریم و همدیگه میچسبونیم و روی کیف مونتاژ میکنیم. برای اینکه بخوایم این بال رو به زنبورمون وصل بکنیم پایینش رو یه کوچولو فاصله میذاریم و مابقی رو کیپ تا کیپ میبریم. اینو بهتون آموزش دادم که حتما 1 سانت از پارچه رو چسب پانچ بزنیم. چرا باید چسب بزنیم؟ به خاطر اینکه وقتی میخوایم قیچی بکنیم تار و پودای پارچه از همدیگه باز نشه و کار پانچ ما شکافته نشه. یا نه وقتی دارید چسب میزنید حواستون نمیشه و کار پانچتون به پارچه میچسبه، خیلی آروم و آهسته سعی کنید دوختار رو از پارچه جدا کنید. بشه. وقتی جدا کردیم این دوتا بال رو به هم دیگه میچسبونیم. بچه طراحی این زنبور رو اگر بخواید داخل گروه رفع اشکال توی تلگرام میذارم، میتونید از اونجا بردارید. به این صورت چسبوندیم. بچه این بالاش نگاه کنید یه فاصله هستش، اینجا کوچولو کوچولو چسب میزنیم و این دوتا نخا رو به هم دیگه میچسبونیم. اینی که بالا به همین صورت میچسبونیم. خب وقتی دوتا بال رو با هم دیگه چسبوندیم، حالا دور تا دور کار زنبورمون رو میبریم.
بچه سعی کنید قسمت سیمش رو چسب فراوون بزنید که سیمش باز نشه یا دفعه از داخل کیف بره تو دست بچه. حالا صبر میکنیم یه کوچولو خشک بشه و روی کیفمون منتاجش میکنیم. بچه تا اینکه این چسب خشک بشه ما واسه دور تا دور زنبورمون نیاز داریم به زنجیره که کارمون رو تمیزتر بکن. من دارم از این کاموای سیمی استفاده میکنم که یک کوچولو نما و زیبایی بیشتری بده. زنجیرمون رو میزنیم، زنجیره رو بهتون یاد دادم، زنجیره رو میزنیم و شروع میکنیم به چسبوندن کارمون روی کیف. خب حالا میخوایم روی کیفمون بچسبونیمش. حالا کیفمون رو صاف و تمیز میکنیم، وسط کار رو پیدا میکنیم. خب به این شکل. حالا زنجیره‌ای که درست کردیم رو تو کارمون میچسبونیم. بچه شما میتونید اگه دلتون میخواد اصلا زنجیره هم نزنید چون که اصلا دیده نمیشه و خیلی هم قشنگه. ولی من دوست دارم یه حالت زرزری تو دور کارم داشته باشم، به خاطر همین زنجیره رو میچسبونم. به همین صورت دور تا دور کارمون رو میچسبونیم. خب بچه کیفمون رو چسبوندیم. این شکل میشه. خب بچه ها امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. واسه بچه هاتون درست بکنید، کلی خوراکی خوشمزه توش بذارن و با خودشون بیرون ببرن و تفریح کنن. دوستتون دارم. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردید. لایک فراموش نشه. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.